به نظر شما آدم مصنوعی ها ربات ها هم خواب میبینن؟ چه چیزی باعث میشه که ما به یک موجود بگیم انسان؟ چه حسی پیدا میکنین اگر بفهمین آدم نبودین؟ یا اگر فکر کنید که آدم نبودید بعد بفهمید که آدمید؟ میخوایم راجع به دنیای فیلم های بلید رانر صحبت بکنیم، دنیایی که از یک رمان به وجود اومده که تشدید نداره. میخوایم ببینیم که چه سوالی داره از ما میپرسه. نگران اسپویل هم نباشید اگه فیلم ها رو ندیدید، فقط میخوایم راجع به سوال هایی که این دنیا از ما میپرسه حرف بزنیم. به سینماچی خوش اومدید. قصه از اینجا شروع میشه. کتاب آیا آدم مصنوعی ها خواب گوسفند برقی میبینند؟ کتابی که سال 1968 یک نویسنده آمریکایی به اسم فیلیپ کی دیک نوشته. قصهش خلاصش اینه که یه روزی میرسه که بشر توانایی ساخت یک سری ربات شبیه انسان رو پیدا میکنه. این ربات‌ها جسمشون دقیقاً شبیه انسانه، حتی قوی‌تر و چابکتر و ضد ضربه تر از جسم انسان. مغزشون هم دقیقاً شبیه انسانه، نه قوی‌تر از مغز انسان نه ضعیف‌تر. از این ربات‌ها بردگی میکشن، مثلا میفرستنشون برای آزمایشات علمی توی فضا. این ربات‌ها رو هم شرکت‌های بزرگ تکنولوژی بشری میسازن. منتها برای اینکه برای بشر خطرناک نباشن اجازه حضورشون روی زمین رو ندادن، ضمن اینکه طوری برنامه‌ریزی کردنشون که بعد از 4 سال عمرشون تموم شه. اینا کاملا شبیه انسانن، به این راحتی نمیشه تشخیصشون داد. فقط یک آزمایش وجود داره که میشه فهمید این بابایی که الان روبروت نشسته آدم مصنوعیه یا آدم واقعی. چه آزمایشی؟ احساسات. اونا احساسی ندارن، عاشق نمیشن، گریه نمیکنن، دلتنگ نمیشن، نمیترسن. اما قصه از جایی شروع میشه که خبر میدن چند تا از اینا برگشتن به زمین. چرا؟ چون دلشون نمیخواد بمیرن. اومدن که از خالقشون بخوان عمرشون رو بیشتر کنن. یکیشون رو گیر میندازن، شروع میکنن به سوالای احساسی کردن تا تشخیص بدن که این واقعا آدم مصنوعیه یا نه. میبینن بله، اون آدم مصنوعیه، اما احساس رو توی ذهن خودش توسعه داده. حالا اونا احساس دارن، دلتنگ میشن، میترسن که بمیرن. خب این مسئله یک سری آدم‌ها هم هستن که بهشون میگن بلید رانر، که شغلشون اینه هر وقت این موجودات به زمین اومدن اونا رو شکار کنن و از آدما محافظت کنن. در واقع شکارچی آدم مصنوعی هستن. اما قصه خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست. یکم که میگذره این آدم‌های شکارچی که دیگه هیچ فرقی با انسان نداشتن یهو میفهمن که بله، خودشون هم ربات هستن. اونا رو هم آدما ساختن برای محافظت از خودشون. یک نسخه که از همون اول احساس داشته. نمیدونم میدونید یا نه، تمام احساسات انسان از 2 حس اصلی به وجود میاد: ترس و بقا. هر حسی زیر مجموعه که از این دوتا یا ترکیبی از این دوتاست. این دوتا حس اولین چیزایی بوده که در انسان به وجود اومده و راهش رو از بقیه موجودات جدا کرده. تو این مجموعه هم میبینیم اولین چیزی که در انسانهای مصنوعی به وجود میاد ترس از مرگ و شوق بقاست. شوق بقا باعث به وجود اومدن عشق میشه، عشق باعث به وجود اومدن دلتنگی میشه، فداکاری و وفاداری رو به وجود میاره و همینطور میره جلو تا تمام احساسات انسانی شکل بگیره. اما چه چیزی این احساسات رو در ما تشدید میکنن، قوی میکنن، ادامه میدن؟ خاطره های ما از زندگی باعث میشن ما احساسی بشیم. این ربات ها ما رو یاد خودمون میندازن. انسانی که وقتی به جهان میاد تمام خاطراتش از جهان ازلی رو فراموش کرده و کم کم هرچی بزرگتر میشه سودای زندگی و بقا توی این جهان مجبورش میکنه به زندگی. انگار همین احساسات انگیزه و موتور اصلی بشر هستن برای ادامه زندگی. بدون احساس ما دلیل کافی برای جنگیدن نداریم. Every civilization was built off the back of a disposable workforce. در قسمت دوم فیلم این سوال بزرگتر میشه. بلید رانر قصه ما به راحتی یکی از آدم‌های مصنوعی رو میکشه، چون به نظرش این آدم مصنوعی ها روح ندارن و رنج و درد و احساسی رو تحمل نمیکنن که عذاب وجدان بگیره. به کشتن آدم مصنوعیان میگن بازنشستگی. میگه بازنشستت میکنن، دیگه نیازی به کاری که برای ما آدما میکنی نداریم. تا اینکه با یک حقیقت عجیب روبرو میشه. میبینه اینا برخلاف اون چیزی که فکر میکرد میتونن باردار بشن و بچه به دنیا بیارن. خب اگه بچه به دنیا میاد یعنی اینا حس دارن، احساس دارن، خاطره دارن. پس یعنی آدم مصنوعی ها حالا دیگه روح هم دارن؟
صبر کنین، شاید هم اینطور برنامه‌ریزی شدن، شاید خاطرات دروغی ساختن و توی ذهنشون دانلود کردن که بتونن احساس پیدا کنن. بلید رانر براش سوال پیش میاد، میره دنبال این که این خاطرات واقعی ان یا برنامه‌ریزی شده دست خالق. آیا خالق جسم آدم مصنوعی ها برای اونها روح هم خلق کرده؟ مسئله روح هنوز یکی از بزرگترین سوالهای بشریه، یک دوگانگی مهم در خلقت، حالت مادی و غیر مادی، جسم و اون چیزی که درونش وجود داره. انسان در طول قرنها تجربه زندگی یاد گرفته از خودش یک تصویر نمادین بیرونی بسازه. اما این اتفاق فقط برای انسان افتاده. هیچ موجود زنده و غیر زنده دیگه‌ای توی طبیعت این کارو نکرده و این باعث شده انسان از طبیعت فاصله بگیره. همین باعث میشه که ما برخلاف خیلی از موجودات دیگه دو بعد داشته باشیم یا برای دو بعد بجنگیم، یک بعد ظاهری و یک بعد درونی، یک جسم که خودمون ساختیم و یک روح که از طبیعت درون ما بوده. سوال بعدی اینجاست، آیا ما اونقدر به تصویری که از خودمون ساختیم افتخار میکنیم که باعث شده خودمون رو بالاتر از همه مخلوقات بدونیم؟ بیاین برای درک بهتر به مرحله بعدی خود نمادین ساختنمون نگاه کنیم. مثلا همه ما در شبکه‌های مجازی یک خود جدید رو ساختیم، یک بعد سوم، یک منی که دقیقاً نه روح منه نه جسم من، یک نمایه از منه، یک نمایه که خودم هر طور که دوست دارم به شما نشون میدم. خودم تصمیم میگیرم چطور زندگی کنم توی فضای مجازی، با کی حرف بزنم، به کی فحش بدم، حتی کجا زندگی کنم، چطور زندگی کنم، چه شکلی باشم. مشکل یه روزی به وجود میاد که این بعدهای نمادین ما اونقدر از هم فاصله میگیرن و یهو به خودمون میایم میبینیم یه چیزی درست کار نمیکنه. روح ما در عذابه، جسم ما هم در عذابه. وقتی بچه‌ایم خیلی زود یاد میگیریم برای اون چیزی که میخوایم به دست بیاریم باید یاد بگیریم توی دنیا زندگی کنیم. باید بتونیم راه بریم تا برسیم اون طرف اتاق یا با دستمون اسباب بازی رو بلند کنیم. اما هرچی بزرگتر میشیم انقدر این ارتباط بیرونی ما با جهان جدی و مهم میشه که یادمون میره ما یک بعد درونی هم داریم و کسی از درون ما یا روح ما خبر نداره. زبان باعث میشه تا حدودی از درونمون با آدم‌های بیرون حرف بزنیم، اما فقط تا حدودی. هیچ وقت نمیشه روح واقعی و کامل خودمون رو به کسی نشون بدیم یا روح کسی رو بغل کنیم. به همین خاطر مهمترین بخش یک انسان که درونش هست، یعنی رویاها، افکار، احساسات، همیشه تنهاست و هیچ وقت نمیتونه کامل با جهان در ارتباط باشه. جوی معشوقه بلید رانر دقیقاً بر همین اساس و بر اساس همین نیاز برنامه ریزی شده. یک دختر زیبا که علاوه بر داشتن ظاهر بیرونی مطلوب بتونه نیازهای درونی رو هم شناسایی کنه و به روح شخصیت نزدیک بشه. در صحنه بوسیدن بخشی از نیازهای درونی شخصیت که معشوقش جوی هست به بخش نیازهای بیرونی که جسمه میره تا بلید رانر رو ببوسه. این دقیقاً چیزیه که یک انسان بهش نیاز داره که همزمان که جسم بیرونیش در آغوش کشیده میشه، روح درونیش هم به آغوش کشیده بشه. اما نکته جالب اینه که روح ما وقتی به دنیا میاد یک روح خاص رشد کرده به بلوغ رسیده نیست. اونم در طول زندگی ما، در تجربه زیستن ما رشد میکنه، عوض میشه، تغییر میکنه، زخمی میشه. به همین واسطه ما هر چقدر که بزرگ میشیم و داریم رشد میکنیم، به خاطر ارتباط با آدم‌های دیگه روحمون هم تغییر شکل میده، روحمون هم عوض میشه و روحمون هم رشد میکنه. پس ما نمیتونیم بگیم که ما به دنیا میایم تا یک روح ثابتی که توی ما وجود داشته به عنوان معنای زندگی کشف کنیم. وقتی که به یک همچین مسئله برمیخوریم متوجه میشیم که زندگی ما توی این دنیا ناخودآگاه در ارتباط با دیگران شکل میگیره. یعنی همین که شما دارید الان این ویدیو رو تماشا میکنید، من بخشی از وجود شما رو تحت تأثیر قرار میدم. هر چیزی تو این دنیا داره بخشی از وجود شما رو تحت تأثیر قرار میده. همچنین شما دارید بخشی از وجود من رو تحت تأثیر قرار میدید. انگار جسم و روح ما در این دنیا
در حال رشد کردن و بالغ شدن و حتی ضعیف شدن و آسیب پذیر شدنه. یعنی ما روی هم اثر داریم. اگه بخوایم روی کلمه دقیق تر بررسیش بکنیم، آره انگار ما تو این دنیا خالق همدیگه ایم. انگار ما داریم هم روح هم جسم همدیگه رو خودآگاه یا ناخودآگاه خلق میکنیم، عوض میکنیم، رشد میدیم، شکست میدیم، زخم میزنیم. در کتاب انسان در جستجوی معنا نهایتاً به یک نتیجه میرسه. میگه من هر چقدر که فکر کردم دیدم انسان نهایتاً یک بعد نیست. رسالتش فقط شناختن یکی از این دو بعد نیست. رسالتش فقط این نیستش که مثلا جسمش رو تعالی ببخشه، برخلاف اون چیزی که یک عده‌ای حرف میزنن که تمام اهمیت بشر در زندگی جسمانیشه، یا حتی تمام یک بشر هم روح و درونیاتش نیست، برخلاف اون چیزی که باز یک عده میگن تمام رسالت بشر اینه که باید روحش رو تعالی ببخشه، بره مثلا وسط کوه‌ها زندگی بکنه و روحش رو بخواد قدرتمند کنه. انسان واقعی انسانیه که دو بعد داره و همزمان این دو بعدش دارن پیر میشن، دارن رشد میکنن، دارن زخم میخورن، دارن قوی میشن. و انسان واقعی انسانی که بتونه هر دو بعد رو تعالی ببخشه. وقتی به یک همچین مفهومی میرسیم، اون موقع یه سری چیزا توی زندگیمون عوض میشه. مثلا معنی عشق، معنی وفاداری. میفهمیم که ارتباط ما با بقیه آدم‌ها روی درونیات ما تأثیر داره. اگر ما بخوایم فقط به درونیات خودمون توجه بکنیم و بگیم ارتباطات بیرونی و جسمی ما اهمیتی ندارن و فقط به دنبال تعالی اون چیزی هستیم که درون ما هست، نهایتاً هم باز یک انسان لاغری میشیم که یک بعد خودش رو حذف کرده. ما باید بعد بیرونی خودمون هم تعالی ببخشیم، همزمان به رسالت درونی خودمون هم فکر بکنیم. باید فکر بکنیم من دلم چی میخواد، اما باید به اینم توجه بکنم رفتار من با آدم‌های دیگه روی اون بعد درونی من تأثیر داره. اینجاست که عشق معنی پیدا میکنه، فداکاری معنی پیدا میکنه، گذشت معنی پیدا میکنه. یک جاهایی میفهمم که من به خاطر روابط بیرونیم، به خاطر بعد بیرونیم دارم یک کاری رو میکنم که درسته در مقابل بعد درونی من قرار داره، اما باعث تعالی بخشی همزمان این دو بعد من میشه. و فیلم بلید رانر در مکاشفه‌ای که این کاراکتر اصلی در درون خودش داره با اینکه با یک سوال بسیار بزرگ درونی روبرو میشه و به سمتش حرکت میکنه، یک جایی به این نتیجه میرسه که اوکی، من یک همچین بعد درونی و یک سوال فلسفی درونی بزرگ دارم، اما برای حل کردنش باید بیام بعد بیرونی خودم رو در ارتباط با باقی آدم‌ها گسترش بدم تا بتونم به یک انسان حقیقی تبدیل بشم از انسان مصنوعی بودم. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. هیچ وقت فکر نکنید تمام حرفایی که من میزنم میتونه درست باشه. منتظر مخالفت شما هستم و منتظر اینم که ما رو هم اثر بذاریم و با هم دیگه رشد بکنیم. تا ویدئوی بعدی. You look lonely. Dying for the right cause is the most human thing we can do. Because you've never seen a miracle.